با درود خدمت شما عزیز دلم عزیزم در خدمت هستم با یک انرژی خوانی دیگه از سری انرژی خوانی های فال رقیب. موضوع این لحظه انرژی خوانی ما حال و روز رقیب و طرف احساسی هستش و تصمیم طرف احساسی نسبت به رقیب چی هستش. با نام و یاد خداوند و یاری کائنات انرژی خوانیمون رو آغاز میکنیم. همین که کائنات هر آنچه که پنهان هست بر شما عزیز دلم هم اکنون و در همین لحظه آشکار کنه. مسئله ای که داره کائنات بهش اشاره میکنه این هستش که بله، طرف احساسی رو داره نشون میده. حال و روز رابطهش با رقیب چطوریه، رقیب رو زیر نظر داره این روزها، چیزی که داره نشون میده و بریم ببینیم که این دلیلش چی هستش. حرفایی که احساس میکنه توی رابطه یا تصمیم هایی که وجود داره، احساس میکنه طرف احساسی یک نفر روش تاثیر داره، یک نفر تاثیر گذاشته روی حالا اون رفتار رقیب و رفتار رقیب رو خاص میبینه، متفاوت بهتره بگیم، خاص نه متفاوت میبینه. محکمه الهی بله فکر میکنه یه حقی ازش ضایع شده در خصوص با رقیب یه حقی ازش ضایع کرده و اینکه رقیب انگار که حرفای رابطه رو بیرون رابطه میبره و این مسئله برای طرف احساس خیلی ناراحت کننده هستش، چیزی که داره کائنات بهش اشاره میکنه. بله این بین ببخشید بندم خورده دوربین رو بله فکر میکنه که مسائل خارج از رابطه میره، حرف و حدیث های دیگری رو داره بهش اشاره میکنه، انگار که یه حرفای رقیب به دیگران میزنه نسبت به رابطه، در مورد رابطه و یه چیزهایی که بین خودشون بوده رو از فرد یا افرادی شنیده و طرف احساسی به خاطر این مسئله خیلی ناراحت و عصبانی هستش. همونطور که ملاحظه میفرمایید دست به سینه نشسته، انگار که حاضر نیست کاری برای رابطه خودش با رقیب انجام بده، هیچ کاری نمیخواد انجام بده و دست به سینه نشسته داره فکر میکنه، تمام مسائل رو پشت سرش گذاشته، دیگه نمیخواد به مسائل مربوط با رقیب فکر بکنه یا یک عکس العملی بخواد نسبت به اون نشون بده. دودل شده و یک راه دور رفتن، سفر کردن، ترک کردن، از نقطه به نقطه دیگر رفتن رو کائنات داره بهش اشاره میکنه. چیزی که اینجا داریم میبینیم بله هلاکت رو نشون میده، خیانت، شرایط سخت رو داره بهش اشاره میکنه. بنابراین طرف احساسی حال دلش خوب نیستش و فکر میکنه که رقیب خیانتی انجام داده. حالا میتونه خیانت مالی باشه، احساسی باشه، یه کاری باشه، حتی یه حرفی رو که نباید رقیب به جایی میگفته، به کسی میگفته، میتونه اون باشه. خیانت انواع مختلف داره، فقط نمیتونه که حالت بله. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه این هستش که خورشید رفتار میگه که رفتار رقیب خیلی تغییر کرده، میگه این با من قهر میکنه، ولی میگه رفتارش با من خیلی تغییر کرده و رفتار رقیب رو داره متفاوت میبینه، میگه خیلی با من فرق کرده رفتارش، حتی با من قهر میکنه و این قهرهاش دیگه بیش از حد طولانی شده. احساس میکنم یه نفر بهش یاد میده که با من اینطوری رفتار کنه، یه نفر داره بهش یاد میده که نسبت به من بی محلی کم محلی بکنه و این قضیه دلیلی داره، میتونه به خاطر یک خیانت باشه و من هم میخوام که تحتوی این قضیه رو در بیارم. میگه درسته که خیلی فکر میکنه زرنگه، اما من میدونم که خیلی بی تجربه هستش و خیلی راحت میتونم فکر میکنم مچش رو باز کنم، مشتش رو باز کنم، مچش رو بگیرم و میدونم که یه سری پولای منو حتی قایم کرده یا حالا فریب داده، پولای من از دستم در آورده یا حالا مسائلی از این قبیل، یه سری مسائل مالی بینشون هست و میگه که انتظار میکشه که من بخوام یه پولی بهش بدم یا پولاشو بهش بدم
حالا یا از طرف احساسی میخواد و یا اینکه پولای خود رقیب هستش و میگه به خاطر اون پولا هم با من خیلی اختلاف نظر داره. بله خیلی شدید. و میگه به خاطر اون خیانتی که کرده، حالا چه مالی چه احساسی هرچی که هست، میگه به خاطر اون قضیه هم که شده من حاضر نیستم که پولش رو بهش بدم یا اون پولی رو که وعده داده بودم رو بهش بدم و اون هم با من خیلی اختلافات داره. حالا یا پولی داده به طرف احساسی گفته نمیدونم از کسی گرفتم، مسائل اینجوری رو داره نشون میده. چون موضوع این خیانتی که صورت گرفته یا مسائل مالی و اختلافات چند نفر رو داره نشون میده. بنابراین پای افراد دیگه هم در میون هستش، چیزی که کائنات داره بهش اشاره میکنه. میگه تصمیم ها، بله میگه تصمیم هایی که گرفتم در خصوص زندگیم و روابطم و مسائلم، اصلا توی اون گزینه ها این رقیب هیچ جایی نداره از هیچ نظر. و هر چقدر که فکر میکنم میبینم تو تمام گزینه ها من با این فرد به بنبست رسیدم و به هیچ رسیدم و خیلی چیزها رو باعث شده من از دست بدم و خیلی به من آسیب میگه رسونده. و میگه تمام تلاشش این بوده که با من زیر یک سقف باشه، با من ازدواج کنه، نامزدی کنه، حالا و در این راستا حرکت کرده. حالا اینکه به خواستش رسیده یا نرسیده مهم نیست، مهم اینه که میگه تعادل برقرار نشده. اگر هم حالا با طرف احساسی به طور مثال حلقه رو داره نشون میده، این رقیب به فکر حلقه بوده، حالا چه رابطه ازدواجی شده چه نشده، وعده وعید و صحبتش بوده، طرف احساسی میگه فقط این دست پیدا کردن به این موضوع براش مهم بوده که تعادل برقرار نشده. میگه من جامعه احساسم تو دست خودم مونده و بهش ندادم این جامعه احساس و خوشحالم که بهش دل نبستم و میدونستم که یه کاسه زیر این کاسه هست و راه ها رو برای خودم بدتر از این میتونستم ببندم اگر اونطور که اون میخواست مسائل پیش میرفت، اگر اونطور که اون میخواست همه چیز پیش میرفت. بنابراین اینکه طرف احساسی بهش مشکوک هستش، طرف احساسی یه چیزهایی براش روشن شده، خورشید رو داره در اینجا نشون میده، یه چیزهایی روشن شد، طبق اون چیزهایی که دیدم میخوام یک تصمیم احساسی که دارم، یک تصمیم ببخشید در مورد زندگی که دارم، تصمیمی که کلی هستش و میتونه رو تمام مسائل زندگی من تاثیرگذار باشه رو اون تصمیم رو انجام دادم. و در اینجا میگه خب تصمیم هایی وجود داره، صحبت هایی که خب رقیب جایی دیگه برده و این قهر کردن در خصوص رابطه، توی رابطه قهری رو داره نشون میده، حرفایی که خارج از رابطه رفته و ساده لوح بودن رقیب رو داره بهش اشاره میکنه. اینکه میگه بی تجربه برخورد کرده، رفتار کرده و در تمام گزینه ها این بی تجربگیش رو حس کردم. میگه و از طرف دیگه پشت کردن طرف احساسی به مسائل مختلف رو داره بهش اشاره میکنه، مسائل مالی رو و اینکه حالا هم نسبت به مسائل مالی و هم نسبت به مسائل حلقه، حالا ازدواج، نامزدی یا زیر یک سقف بودن، در خصوص تمام اینها اون پشت کردن طرف احساسی نشون دهنده بی تفاوت بودنش، ناامید شدن این فرد از رابطه هستش و دو دل کرده طرف احساسی رو. حتی طرف احساسی در خصوص مسائل مالی، صحبت‌های مالی هم میگه دو دل شده و تعادل برقرار نمیشه و حرکت کردن طرف احساسی، رفتنش رو و خشم رقیب رو نشون میده. خشم رقیب نسبت به رفتن طرف احساسی و اینکه جام احساس طرف احساسی که نتونست بگیره. انگار که دیدید که یه موقع یه نفر یه حرسی داره، یه کینه‌ای داره، اون یه چیزی رو میخواد به هر قیمتی داشته باشه، یه همچین حسی رو طرف احساسی حس کرده. میگن یعنی اگر هم بخواد
که با من باشه، نه به خاطر عشق، به خاطر اینکه از لجبازیشه، از اینکه لجش در اومده که چرا من جام احساسمو تمام و کمال بهش ندادم. و چون حس میکردم میگه اون خیانت هاش رو و اختلاف ها و ناراحتی هایی که به وجود آورده، میگه همه باعث این شد که راه ها رو برای خودش بست، برای دستیابی به جام احساس. اون راههایی که مربوط به جام احساس بود رو بست، تعادل رو خودش به هم زد. ولی دیدگاه طرف احساسی نسبت به رقیب به این شکل هستش. در انتهای دک هم همونطور که ملاحظه میفرمایید جام‌های ریخته و میگه کائنات، میگه در تقدیر من نبوده یا من اشتباهاتی کردم که دچار کارمای اون شدم. و قبول داره که حالا یه اشتباهاتی کرده، خودش قبول کرده این مسئله رو. همین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. میخوایم در خصوص این مسئله کائنات چی میخواد به ما بگه و چه مسائلی رو میخواد آشکار کنه رو ببینیم چی هستش و عاقبت این مسئله چه خواهد شد، تصمیم طرف احساسی چه خواهد بود با توجه به ببینید گفته های امروزش خود شهودی تر بیشتر، یعنی مسائل شهودی بیشتری داره، انگار که یه چیزایی براش آشکار شده. اگر شما اینا رو میدونی، اطلاع داری، لطفاً کامنت کنه عزیز دلم. به خاطر اینکه روی مسائل خاص و مسائل متفاوتی امروز دست گذاشته، انگار یه دستاوردهایی داشته طرف احساس، انگار یه چیزایی براش آشکار شده به تازگی و روی اونها داره صحبت میکنه، همونطور که ملاحظه میفرمایید. یعنی در مورد اصلا یه سری مسائل جدید هم داره صحبت میکنه. با چراغ آغاز کرد، یعنی با اینکه تحقیق کرده، تجسس کرده، نگاه کرده، حالا تعقیب کرده، حتی تعقیب کرده رقیب رو، یه چیزایی جدیدی فهمیده، چون گفته هاش هم لابلاش یه رگه های جدید رو داره بهش اشاره میکنه. برای صلیب رو داره نشون میده، یک سرگذشت تلخ، میگه از نظر فیزیکی و از نظر پسیکولوژیک، بله از نظر بدنی جسمی و از نظر روحی، میگه خیلی در رنج هستم و خیلی رنج میکشم و میگه خیلی اتفاقهای بد اشاره میکنه. بله میگه در مورد اتفاقهای بدی داره صحبت میکنه طرف احساسی و عذاب وجدان داره. فکر میکنه که خب به خاطر اینکه شما رو اذیت کرده، شما رو در انتظار گذاشته یا یه جاهایی در حق شما کوتاهی کرده، نادیده گرفته، هر کاری که کرده، احساس میکنه که این عذاب وجدان داره. پیش خودش فکر میکنه که من به خاطر اون اشتباه هم هستش که امروز این روزها رو دارم میبینم، اینا رو دارم حس میکنم. و میگه اون اعتمادی که حتی نسبت به خودش داشته، نسبت به توانایی های خودش داشته، اون اعتماد هم این وسط از بین رفته. در واقع طرف احساسی نه به خاطر اتفاقاتی که افتاده، فقط به خاطر اینکه اتفاقایی که افتاده شخصیت طرف احساسی رو هم زیر سوال برده. و بله و میگه که اون احترامی که داشتم رو هم حتی از دست دادم، حالا هم تو رابطه با رقیب میتونه باشه، هم تو رابطه با شما، به خاطر اون کاری که با شما کرده و اون کاری که رقیب کرده، شرمنده کرده طرف احساسی رو جلوی دیگران، آبروی طرف احساسی رو برده، شرمندگی گذاشته برای طرف احساسی، مضحکه و مسخره دیگران شده با کاری که رقیب باهاش کرده. ولی میگه که مشکلاتی که در رابطه با طرف احساسی در رابطه با رقیب داشته، بله و میگه که میخوام عاقلانه با این مسئله روبرو شم، میخوام یه حرکتی بکنم که بیشتر از این آبرو ریزی نشه، میخوام خیلی عاقلانه حرکت کنم، دنبال یک راه حل
مناسب هستن. بله خواسته طرف احساسی این هست. حالا تا چه حد میتونه تو این مسئله موفق باشه، حالا همین که یه مسئله پولی هستش که میگه نمیدم و اینا، انگار که تو فکر ضربه زدن به طرف به رقیب هست طرف احساسی. میگه این رو هر کارتی که بره معنای اون کارت رو 2 برابر میکنه و بله یک پایان 4 رو داره بهش اشاره میکنه و در اینجا روی کارت حالا محکمه الهی داره اشاره میکنه، یه ناحقی که کرده، کارمایی که درش وجود داره، تو اون کارمایی که خودش رو قرار داده طرف احساسی، پشت کرده به همه مسائل با رقیب و کنار گذاشته. بی تجربه بودن رقیب رو بهش اشاره میکنه و گرفتاری ها و بستگی ها یا مسائل مالی و این کارت روی اون مسئله میره. بنابراین اوضاعی که حالا از نگاه او رقیب بی تجربه است، خیلی بی تجربه است. اینکه پشت کرده به مسائل با رقیب، میگه این تو بمیری از اون تو بمیری یا نیست، این دیگه آشتی توش نخواهد بود. نگاه طرف احساسی نسبت به این موضوع به این شکل هستش و اینکه بله میگه به طور اتفاقی، به طور تصادفی یک سری مسائل رو متوجه شده طرف احساسی و بله میگه من توی رابطم با او تمام مدت رو من سعی کردم تا اونجا که ممکن هست اشتباهی نکنم، ولی خب جواب مطلوب رو نتونستم دریافت کنم. میگه مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه، میگه که چیزی که طرف احساسی میگه این اتفاقی که برای من افتاد چیزی نبود که حق من باشه. از یه طرف ببینید انسان دیگه، از یه طرف میگه که خب من در حق تو بدی کردم، به خاطر این هست که توی مشکلات افتادم، ولی میگه من به اون این بدیو نکردم، از اون انتظار نداشتم که با من این کارا رو بکنه و میگه اصلا احتمال نمیدادم همچین چیزی به طور آنی این آیرولوک، این جدایی صورت بگیره و جدا شدن، نصف شدن، از بین رفتن یه مسئله رو داره خیلی واضح بهش اشاره میکنه. میگه فکر نمی کردم که رابطه من در اون شروع قضیه که به این شکل بخواد به پایان برسه و آیرلوک، بلومه، جدا شدن، نصف شدن، حالا به 2 نیم تقسیم شدن، این مسئله رو داره بهش اشاره میکنه. میگه فکر نمیکردم این اتفاق بیفته و این اتفاق افتاد. بنابراین آینده این رابطه چه خواهد شد خیلی واضح کائنات داره میگه که یک جدایی واضح رو داره بهش اشاره میکنه که حالا مثلا یه مسئله کوچیکی هم یه جدایی واقعی رو داره بهش کائنات اشاره میکنه. دوست دارم عزیز دلم، چون شد تا این لحظه لایک سابسکرایب نکردی لطفا لایک کن، سابسکرایب کن، از چنل خودت حمایت کن. در نور باشی و شب و روز بر شما دلم بخیر و خوشی باشه. آمین.